سلام به همه شما مهربونای خودم. سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. احتمالاً تا حالا اکثر شما عزیزای دلم متوجه شدید که متاسفانه کانال ما حذف شده. علتش رو نمیدونیم اما پیگیر هستیم تا اگه بشه برش گردونیم. حذف کانالی که با تمام تلاشای ما و حمایت و مهربونی شما به یه خانواده گرم و صمیمی حدوداً 5000 نفره رسیده بود، اونم یه شبه خیلی سخته. خصوصاً این که اصلاً هیچ توضیحی به ما داده نشده که چرا کانالمون حذف شده. عزیزای دلم، شروع دوباره خیلی برامون سخته. اما تمام دلگرمیم این وسط به حمایت‌های شما مهربوناست. لطفاً کانال جدیدمون رو با سابسکرایب کردن و معرفی به دوستان و آشنایانتون حمایت کنید. هوای اواسط بهار عجیب دلانگیز بود و من مست از بوی گلای بهاری و صدای پرنده‌ها روی ایوون خونه لم داده بودم و به درس و مشقای ننوشتم فکر می‌کردم. در خونه که باز شد سرمو بالا کردم و با چشمای تنگ کردم و آقا جان که داشت وارد خونه میشد نگاهی انداختم. لبخند به لب داشت و همینم باعث شد که خانم جانم با دیدن لبخندش گل از گلش بشکفه. سلام رسی خان، خیر انشالله. لبخند به لب اومدی. خیر خانم، خیره. یه چایی بیار تا براتون تعریف کنم. سلام آقا جان. سلام جان پدر. بلند شو لباساتو بپوش، میخوایم بریم عمارت سرهنگ. با کنجکاوی پرسیدم. عمارت سرهنگ؟ برای چی آقا جان؟ عجله نکن دخترم. بذار مادرت بیاد براتون میگم. چند لحظه بعد مادرم سینی چای به دست وارد ایوون شد و کنارمون نشست. رضی خان، نگفتی چه خبره؟ خیر خانم. برا دخترشون اختر دنبال یه همدرس میگردن. ظاهراً این اواخر کم حوصله شده و زیاد به یه درس نمیره. سرهنگم تصمیم گرفته تا یه نفر که هم سن و سال دخترشه بیاد و باهاش هم درس بشه. تا این 1-2 سال آخرش هم تموم بشه و مدرکش رو بگیره. با هیجان گفتم یعنی باهاش سر یه کلاس بشینم؟ بله دخترم. پاشو یه لباس مناسب بپوش، باید بریم سرهنگ و زنش رو ببینی. دخترم سنگین رنگین باش که انتخابت کنن. دخترم نمیدونی چقدر واسط خوبه. بهترین معلم‌ها برای تدریس به دخترشون میان و میرن. میتونی مثل امیر کبیر برای خودت کسی بشی. داستانشو که یادت هست؟ بله آقا جان، یادمه. اینو گفتم و به سمت اتاق حرکت کردم و در حالی که از شادی تو پوست خودم نمی گنجیدم سعی کردم خودم رو کنترل کنم و با آرامش از خانم جان پرسیدم لباس آبیم قشنگه بپوشم؟ مادرم با صدایی لرزونی گفت آره دخترم، عجله کن، بدو تا دیر نشده. سرهنگ آدم وقت شناسیه. اگه دیر کنین شاید به مساقش خوش نیاد. تندی لباسامو پوشیدم و کتابامو با یه قلم دستم گرفتم و همراه آقا جانم روونه خونه سرهنگ شدم. از چندین و چند تا کوچه گذشتیم و جلوی یه در بزرگ ایستادیم. پدرم در زد و نگهبانی با صدای بلند گفت کیه؟ رضی کاتب هستم. در باز شد و مردی ما رو به داخل هدایت کرد. همه چیز واسه من که تا اون روز فقط خونه و اتاقای خودمون رو دیده بودم مثل یه قصر بزرگ به نظر می رسید. دور تا دور حیاط بزرگ روبروم ساختمونای 2 طبقه با پله‌های چوبی و ایوونای پر از گلای شمدونی. چشمم از تعجب داشت از کاسه در می اومد. سه لب گفتم آقا جان، چند نفر اینجا زندگی میکنن؟ آقا جانم چند لحظه سر جاش ایستاد و به چشمم خیره نگاه کرد و گفت چیه دخترم؟ تعجب کردی از این همه اتاق؟ چشمه ذوقم با دیدن لبخند پدرم جوشید و گفتم نگفته بودین همچین جای بزرگی کار میکنی؟ آقا جان چشمکی زد و گفت به خانم جانت نگو، میدونی که قلبش ناراحته و فکر و خیال براش خوب نیست. چرا فکر و خیال؟ اینجا کار کردن که خیلی خوبه آقا جان. مادر تو که میشناسی دخترم، واسه هر چیز کوچیکی یه چیزی ازش در میاره تا نگران بشه. یعنی براش تعریف نکنم؟ از بزرگی و زیبایی اینجا هیچی بهش نگو. بی توجه به نگرانی آقا جانم برای مادرم گفتم آقا جان، از بس شما همیشه میگفتید یه دفتر و حساب کتاب ساده است. من فکر میکردم توی یه خونه کوچیک اندازه خونه خودمون کار میکنید. نهایتاً با 4 تا آدم بیشتر از خودمون. آقا جانم اخماش رفت و هم دخترم، هرچی اینجا دیدی باید بین خودمون بمونه. وقتی وارد خونه یه نفر میشیم باید محرمشون باشیم. دیگه هم رسیدیم. بیا برو داخل. سرمو تکون دادم و بعد از پدرم وارد اتاق شدم. 2 تا خانم و یه مرد روی صندلیای منبت کاری شده بزرگ نشسته بودن. سرهنگ، زنش خدیجه خانم و مادرش توبا خانم که البته بعداً اسامیشون رو فهمیدم.
با ورودمون به اونجا و دیدن پدرم، سرهنگ لبخند به لبش اومد و اشاره کرد تا روی صندلی دیگه‌ای بشینه. من هم کنار پدرم جا گرفتم و سعی کردم با اعتماد به نفس به نظر برسم. هرچند که درونم چیز دیگه‌ای میگفت و اضطراب به تمام جونم چنگ مینداخت. سرهنگ رو کرد بهم. خب دخترم، خودتو معرفی کن. نفس عمیقی کشیدم و گفتم شارن هستم. دختر رضیخان. توبا خانوم که بعدم فهمیدم مادر سرهنگه، پوزخندی زد که حسابی دلخور شدم. اما برعکس اون چهره خدیجه خانوم زن سرهنگ اصلا اون شکلی نشد و فقط با یه لبخند ازم پرسید چند کلاس سواد داری دخترم؟ آروم گفتم سال بعد به امید خدا درسم تموم میشه. به محض تموم شدن جمله‌ام سرهنگ گفت خوبه، همسن اختر ما هستی. لب زدم گمون میکنم. اما توبا خانوم که انگار دست بردار نبود گفت رعیت زاده، چطور یاد گرفتی لفظ قلم حرف بزنی؟ از تحقیر آشکار کلامش ناراحت شدم ولی به روی خودم نیاوردم. لبخندی زدم و گفتم به عنوان دردانه رضیخان کاتب در محافل ادبی همراه پدر حضور داشتم و کلامم رو مدیون همون مجالسم. سرهنگ که مشخص بود از طرز حرف زدنم کیف کرده سری تکون داد و خدیجه خانمم خریدارانه براندازم کرد. بعد از چند لحظه سکوت سرهنگ رو کرد به پدرم. از فردا دخترت میتونه بیاد اینجا. از صبح میاد تا ظهر. نهار رو هم با ما میل میکنه. بعدم همراه خودت برمیگرده منزل. خدیجه خانم از اون نگاه‌های مهربونش نثارم کرد و گفت مشکلی که نداری دخترم. خیر، عالیه. توبا خانم قیزالو سرشو برگردوند و با حرص لب از هم باز کرد. همه کاراتون الگو برداری از اجنبیه. هم درس. واقعا مسخره است. خدیجه خانم رو به مادر شوهرش کرد. چیزی شده خانم جان؟ توبا خانم بی‌پروا از حضور من از جا بلند شده اعتراض کرد که بله که شده عروس. جای زن تو مطبخه، نه گوشه مکتب خونه. حالا هم که دخترت بی حال و حوصله است و شکر خدا درس و مشق داره از سرش میفته، باید بلند شید و یه هم درس به قول خودتون براش بیارید تا دوباره سر پاش کنید که فیلش یاد هندستون کنه. اما حالا ببینید کی گفتم دود این کار اول از همه تو چشم خودتون میره. اینا رو گفت و از کنارم رد شد و صدای عصاش که به زمین برخورد میکرد روحمو خراش میداد. سرهنگ با طمأنینه تلاش کرد تا کار مادرش رو توجیه کنه و گفت افکار قدیمی‌ها با جوانای امروز خیلی فرق میکنه. نظر شما چیه دخترم؟ من؟ بله شما. دوست دارم نظر تو بدونم شارن خانم. مهرمنی کردم و گفتم به نظر من هر کسی میتونه هر جوری فکر کنه. اما اینکه همدیگر رو مجبور به انجام کاری کنیم اصلا پسندیده نیست. لبخندی که از لب سرهنگ و زنش کنار نمیرفت به من خوب فهمونده بود که خودم رو توی قلبشون جا کردم. بعد از کمی گپ و گفت که بین آقام و سرهنگ صورت گرفت از اتاق خارج شدیم تا من به خونه برگردم و قرار شد صبح زود فردا همراه با آقام بیام تا با اختر آشنا بشم و کلاس حساب هندسه هم همون فردا شروع می شد. اون شب شاد بودم، شاید شادترین شب عمرم و از خوشی لباس و کتاب و دفترم و از غروب توی اتاقم چیدم. خونه ما 3 اتاق داشت و یه شاهنشین. واسه مالی بدی نداشتیم ولی هرگز به پای سرهنگم نمی رسیدیم. از همون اول کار متوجه شدم که توبا خانم مادر سرهنگ اصلا از من خوشش نیومده و نمیدونستم ممکنه چند نفر دیگه توی اون عمارت حضور داشته باشن که از درس خوندن من دل‌آزرده بشن. به خاطر همین رفتار توبا خانم با خودم تصمیم گرفتم و عهد بستم که نه پول سرهنگ کورم کنه و نه بخوام توهیناشون رو بی جواب بذارم، نه اجازه بدم کسی مانع درس خوندنم بشه. تنها نگرانیم اون شب اختر بود که نمیدونستم با من چه رفتاری میکنه. آیا اونم ازم خوشش میومد یا مثل مادر بزرگش چشم دیدنمو نداشت. سر شب بعد از صرف شام تو اتاق دراز کشیده بودم که صدای آقا جانم به گوشم رسید. نگران نباش خانم، شارن هر جایی بره جاگیر میشه. این بچه تربیتش از هم سن و سالاش سواست. مطمئنید که از پس این حساب کتابای قلمبه سلمبه برمیاد؟ بله خانم، اینا که چیزی نیست. قراره بفرستمش سپاه دانش. باید بتونه از پس اینا بر بیاد دیگه. قراره بچه‌های این مملکت رو تربیت کنه. خانم جانم با صدای لرزون از نگرانی آروم لب زد. تو دلم رخت میشورن آقا رضی. خدا نخواست ما بچه‌های بیشتری داشته باشیم. بهتر نبود همین یه بچه رو هم از خودمون دور نکنیم. به نظرت اگه شوهرش بدیم و بره سر خون زندگیش بهتر نیست؟ لحن پدرم مهربون شد. مثل تموم وقتایی که مادرم نگران بود و
اون با مهربونی نگرانیش رو کمتر میکرد. چون میدونست اگه به نگرانیای مادرم دامن بزنه فقط حالش رو خرابتر میکنه. خانم جان، ول کن. شارن بره معلم بشه، وزیر و وکیل میان میبرنش. آینده این بچه درخشانه. نمیخوام استعدادش رو با شوهر کردن کور کنی. پدرم واسه زمان خودش زیاد از حد روشنفکر و امروزی بود. بعد از این حرفای پدرم مادرم دیگه چیزی نگفت و رفت سراغ ظرفا و منم از کنار پنجره رفتم کنار. رویای معلمی سالها تو وجودم رخنه کرده بود و حالا بیشتر از همیشه مطمئن بودم که آقا جان همراه منه و انگار همین حمایتاش که واسه اولین بار اینقدر واضح از زبونش شنیده بودم جون تازه‌ای بهم داده بود. صبح خروسون در حالی که هوا هنوز کاملا روشن نشده بود به سمت عمارت سرهنگ حرکت کردیم. پدرم خوشحال بود و قدمای محکمش بهم حال خوشی میداد. آقا جان. بله دخترم. من تو اتاق اختر خانم میمونم. نه دخترم. یه اتاق جداگانه بهت میدن برای وقتایی که میخوای استراحت کنی. ولی یادت باشه با هیچ کس تو عمارت صمیمی نشو. کاری که ازت خواستن رو انجام بده. نه بیشتر نه کمتر. نذار کسی حرف دلتو بدونه. به هیچ کس اعتماد نکن. من که نگران رفتار اختر با خودم بودم با صدایی گرفته پرسیدم. حتی دخترشون؟ بچه‌های سرهنگ همگی تحصیل کرده هستن. از این جهت نگران نباش. منظورم باقی افراد اون عمارته. سر تکون دادم و سعی کردم تمام نصیحت‌های پدرم آویزه گوشم کنه. ورود ما به عمارت همراه بود با زمان صرف صبحانه. سرهنگ تا فهمید ما اومدیم ما رو به عمارت ناهارخوری دعوت کرد. دور تا دور یه میز بزرگ چند زن و چند مرد نشسته بودن که من فقط سرهنگ و زنش رو میشناختم. پدرم سلام داد و پشت سرش منم سلام کردم. سرهنگ با لبخند اشاره زد و ما رو به بالای میز هدایت کردن. سرهنگ گلویی صاف کرد و گفت دختر رضی خان هستن. از امروز هم کلاس اختر خانم میشن و با هم مطالعه میکنن. دختری که بالای میز کنار خدیجه خانم نشسته بود لبش به خنده باز شد. وای آقا جان، ممنونم. فهمیدم باید اختر باشه. لبخند زدم و چشمکی بهم زد و خواست از میز بلند بشه که خدیجه خانم صداش کرد. اول صبحانه دخترم. ولی مادر جان، 1 ساعت دیگه استاد حساب و هندسه میاد. شما که انتظار ندارید ندیده و نشناخته با هم درس جدیدم وقت بگذرونم. از پشت میز بلند شد و سرهنگ زنی رو صدا کرد. خدیجه خانم، برای خانم و اختر صبحانه به اتاقشون ببر. اختر جلو رفت و من به پدرم نگاه کردم. با کسب اجازه بالاخره از ناهارخوری خارج شدیم و به دنبال اختر به سمت ساختمون روبرو حرکت کردم. اختر دم در ایستاد و به سمتم برگشت. به اینجا میگیم تالار شاهنشین. واسه درس و مشق و حساب کتابه. ساختمونای اون طرف برای اقامت و استراحت و خورد و خوراکن. از این به بعد هر روز صبح تو همین اتاق منتظرتم. آروم گفتم بله خانم. خانم اینو گفت و شروع کرد به خندیدن. گفتم حرفم خنده‌دار بود؟ نه، یه جوری حرف میزنی انگار کارگری چیزی هستی. تو از امروز رفیق منی. بعدم دستشو دور گردنم انداخت و منو به داخل کشید. از برخورد اختر و خوشرفتاریش خیالم آسوده شد و همراهش قدم به اتاق گذاشتیم. یه میز و چند تا صندلی تو اتاق بزرگی قرار داشت و یه کتابخونه بزرگ گوشه اتاق بود. دفتر و قلم و دوات و چند جور کاغذ و کتاب روی میز بود. اختر نشست پشت میز و به صندلی کناریش اشاره زد. شارن، حساب و هندسه‌ام عالیه، ولی فرهنگ و ادبیاتم افتضاح. باید تو نوشتن انشا و املا کمک حالم باشی. گفته باشم. نشستم پشت میز و گفتم من هر چیزی که بلد باشم برای شما هم انجامش میدم. دستمو به گرمی فشار داد و چشماشو باز و بسته کرد. یه حسی به من میگه دوست خوبی برای من میشی شارن. آقا جانم از رضی خان همیشه تعریف میکنه. حتما دخترشم کم از کمالات نداره. خواستم جوابشو بدم که در باز شد و مردی خوشپوش با کت و شلوار رسمی و کراوات وارد شد. با دیدن استاد از جا بلند شدیم و سلام کردیم. بفرمایید. میبینم که شاگرد جدید داریم. برگشت سمتم و گفت دوست من هستن استاد. اسمش شارنه. استاد نگاهی به من داخت و گفت شارن، به معنای نمنم بارون. چه اسم قشنگی. زیر لبی گفتم ممنونم استاد. شارن، امروز از تو امتحان میگیرم. اختر خانم، شما هم باید تمرینات جلسه گذشته رو به بنده نشون بدید. چشم استاد، بفرمایید. بی معطلی کاغذ و قلم برداشتم و هر سوالی که استاد گفت نوشتم تا حل کنم. اختر مشغول توضیح تمریناتش بود که صدایی از حیاط حواسش رو پرت کرد.
زنی که حدس می‌زدم باید از خدمه باشه با شادی تو حیاط خانم بزرگ رو صدا می‌کرد و میگفت مشتلق بدید خانم بزرگ. فرامرز خان پیغام فرستادن. مشتلق بدید که پسرتون دارن میان. توی چشم به هم زدن مشخص بود که حیاط عمارت حسابی شلوغ شده و صدای همه میومد. و به تاب چشم اختر به پنجره بود که استاد با قلم به دستش محکم کوبید. اختر خانم، اینجا محل درسه. خبرا باشه برای بعد از حساب و هندسه. اختر با صدای دورگه‌ای گفت فرامرز داره میاد استاد. یعنی واقعا راسته؟ حتما راسته. درستون رو تموم کنید. امروز زودتر تعطیل میکنیم. اختر که مشخص بود از شدت ذوق و شادی سر از پا نمیشناسه شروع کرد به تون توضیح دادن. کلاس اون روز نیم ساعت زودتر به اتمام رسید. بعد از رفتن استاد اختر دستمو گرفت و گفت بلند شو بریم پیش خانم جانم. با تعجب نگاش کردم. منم بیام؟ معلومه. تو برا من خوش قدمی. ببین اولین روزی که اومدی چه خبر خوبی شنیدم. کنار خانواده سرهنگ اونم وقتی با من اینجوری خوب رفتار میکردن احساس معذب بودن میکردم. برای همینم از اختر خواهش کردم تا اجازه بده روز اول زودتر به خونه برگردم. مریضی مادرم رو بهونه کردم و به سختی از عمارت سرهنگ خارج شدم. صبح روز بعد با ورودم به عمارت همه و هیاهویی که اونجا برپا بود نظرم رو به خودش جلب کرد. کل اهل عمارت در تکاپو بودن. هر کسی گوشه اسکار رو گرفته بود و از کف زمین تا سقف در حال سابیده شدن بود. مستقیم به عمارت شاهنشین رفتم و دقایقی بعد اخترم اومد پیشم. لابلای صحبت‌ها شنیدم که پسر بزرگ خانواده فرامرز میرزا قرار بود بعد از سالها از کشور فرانسه برگرده. گویا اونجا پزشکی خونده و درسش تموم شده بود و حالا قرار بود همینجا سر و سامون بگیره و با دختر خالش که اسمش پروانه بود ازدواج کنه. اختر دختر خوب و ساده دلی بود و خیلی راحت حرفشو با من در میون میذاشت. از اون طرف دختر شاد و سرسنده‌ای بود و همیشه لبخند به لب داشت. گاهی هم تو دقایق استراحتمون روی میز ضرب میگرفت و با سر و گردن اشوه میومد و من از تک تک تموم کاراش خوشم میومد. کم کم رفتاراش باعث شد یخم باز بشه. حدوداً 2 هفته از ورودم به عمارت سرهنگ میگذشت که یه روز اختر شد و شنگول از برگشتن برادر بزرگترش دوباره روی میز ضرب برداشت و جوری خوب میزد که ناخودآگاه منم شروع کردم به تکون دادن خودم. همونطور که نشسته بودم میخندیدم و کمرم رو روی صندلی تکون میدادم که یهو اختر دستش آورد بالا و سوتی کشید و گفت آها باریکلا، هنرمند مردمی شارون رقاص وارد میشود. خندیدم و کمی توی صندلی جابجا شدم و سعی کردم یکم ادا در بیارم. هر دو از خنده ریسه رفته بودیم که در شاهنشین با شدت باز شد. خشکم زد و به سمت در برگشتم. با دیدن هیبت مرد جوونی که با چشمای متعجبش ما رو نگاه میکرد سر پایین انداختم و با خجالت سلام دادم. اما مرد جوان اونقدر عصبانی بود که من از دیدن عصبانیتش ماستم و کیسه کردم. و زیر چشمی نگاهم به اختر بود که مرد جوان گفت درس و مشق یاد میگیری یا مطربی؟ فکر میکردم اخترم از این واکنش مرد جوان الان ناراحت میشه و دلچرکین و مثل من ترس برش میداره. اما برعکس. اختر سینه سپر کرد و روبروی مرد ایستاد و با تحکم گفت آقا جان گفته از صبح تا ظهر اینجا مال منه، در اختیار منه. تو چی کاره این وسط؟ با این حرفای اختر اوضاع قمر در عقرب شد و مرد جوون که فرخ اسمش بود و برادر دوم اختر بود بازوی خواهرش رو گرفت و بردش سمت میز و همونطور که به کتابا اشاره میکرد گفت اینجا برای درس و مشق به تو داده شده، ولی تو دائم دنبال بازیگوشی هستی و حالا هم میبینم که یه نفر دیگر رو هم با خودت همراه کردی. همین امروز شکایت تو با آقا جان میکنم. این هم درس یا هر چیز دیگه‌ای که نمیدونم کی برات پیدا کرده هم از اینجا بیرون میکنم. اینا رو میگفت و نگاهش به من بود. اختر دوباره سینه سپر کرد و دست به کمر زد تا جواب خانداداشش رو بده که من از ترس مؤاخذه شدن آقا و خجالت زده شدنش به حرف اومدم. آقا ببخشید، دیگه تکرار نمیشه. فرخ خان برگشت به سمت من و نفسشو به حال عصبی بیرون داد. اختر که معلوم بود حسابی شاکیه گفت بذار بره شکایتمو بکنه. فکر میکنی نمیدونم چته؟ تو از درس خوندن من خوشت نمیاد. فرخ صداشو واسه خواهرش بالا برد. معلومه که خوشم نمیاد، چون ته تهش همچین خفتی از توش بیرون میاد. زودترم این جلو پلاستو جمع کن که حسابت رسیده است. اینا رو گفت و اومد بره که سعی کردم مانعش بشم. با صورت برافروخته نگام کرد و گفت چیه؟
نکنه تو هم عین این همشیره ناقص العقل من میخوای درس بخونی واقعا؟ آروم گفتم آقا، گفتم که دیگه تکرار نمیشه. من تازه 2 هفته است اومدم اینجا و از قوانین این عمارت اطلاعی نداشتم. بعدم نفس عمیق کشیدم و جسارتم رو جمع کردم و نگاه پر از خواهشم رو به چشمای قرمزش انداختم. من اومدم که اوضاع بهتر بشه، که اختر خانوم بیشتر دل به درس ببنده، نه که واسه ساکنین عمارت درد سری درست کنه. این بار رو لطفاً چشم پوشی کنید. وقتی این حرفا رو زدم انگار دیگه خبری از خرج تو چشماش نبود. فقط نگاهی به اختر انداخت. رو قولش حساب کردم اختر. حواستو جمع کن. و همونطور که این حرفو میزد انگشتشو واسه خواهرش به نشونه تهدید بالا آورده بود. اختر بعد از رفتنش در هم شد. قهر بود و هیچ جور آشتی نمیکرد. آخر وقتم بدون خداحافظی از من رفت. با خودم میگفتم که کاش دخالت نمیکردم. ولی بازم دلم نیومد پدرم به خاطر من مورد خشم یا بازخواستی قرار بگیره. واسه همینم شد که روز بعد یه دسته گل شیپوری همراه با غنچه‌های گل محمدی چیدم و رفتم دنبال اختر. پشت در اتاقش ایستادم و در زدم. اما تا در رو باز کرد با دیدنم رو ترش کرد. دسته گل بالا آوردم و گفتم آشتی فردا میشی بهشتی. نگاهی به گلا کرد و دهنشو کش کرد. کار خوبی نکردی. ازت دلگیرم. مهربون نگاش کردم. ای من قربون دل تو بشم. اصلا بهتره واسه دل تو بمیرم. انگار که حرفام به مساقش خوش اومده باشه نگاهی به هم انداخت. خیلی خوب. حالا نمیخواد این قلوس بازی در بیاری. به هم بگو اینا رو از حیات کی چیدی؟ همینجور که گلا رو به سمتش میگرفتم گفتم حیات خونه خودمون. قشنگه. آره. ببر بذار تو گلدونه تو تاقچه تا بگم بیان توش آب بریزن. اما باید به هم یه قولی بدی. قول بدی که دیگه به فرخ رو ندی. اون کلش بو که او پوسیده. اخمریسی کردم. اختر خانم، خوب نیست آدم راجع به برادرش اینجوری حرف بزنه. بهتره ما دوتا کاری نکنیم تا بهونه دستش نیاد. من 1 سال آخر رو هم بتونیم بگذرونیم. هان، نظرت چیه؟ اختر نشست لبه تختشو، پاهاشو بازی داده و به سقف خیره شد. میگم شاره. بله. تو میخوای چیکار کنی با دیپلمت؟ کمی بهش نزدیک شدم. بگم به کسی نمیگی؟ نه، قول میدم. میخوام برم سپادانشی بشم. این روزا زیاد ازش میشنوم. ولی رشت که نداره. یا باید بری تهرون یا رضاییه. گفتم خب نداشته باشه. اگه بخواین دوتایی با هم بریم دیگه تنها نیستم. میتونیم بریم. بی حوصله نگاه ازم گرفت. من که فکر کنم شوهر کنم. کی حوصله داره با بچه‌ها سر و کله بزنه؟ همین سال آخر رو هم به زور دارم میگذرونم. اگه تو نبودی قید همینو هم میزدم. ناامید نگاش کردم. آخه حیف نیست. شما که همه تحصیلات عالیه دارید. بخون برا خودت کسی بشو. به خدا خیلی از دخترها آرزو دارن جای ما باشن. شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم. شایدم رفتم پرستار شدم. باید داداش فرامرزم بیاد با اون مشورت کنم. اسم داداششو که آورد گفتم فرامرز میرزا با درس خوندنت مخالفت نمیکنه؟ نه. تو این خونه فقط مادر بزرگم و فرخ مخالف منن. بقیه کاری با من ندارن. اصلش منم درسو به خاطر کم کردن روی فرخ میخونم. وگرنه اونقدر هم واسم جدی نیست. لبخند زدم و دستمو به سمتش دراز کردم. حالا پاشو بریم که الانه که استاد سر و کلش پیدا بشه و واسه دیر رفتن سر کلاس تنبیهمون کنه. اختر که معلوم بود دیگه هیچ کی نوع کدورتی از من نداره، دستمو گرفت و دوتایی راهی عمارت شاهنشین شدیم. رفاقت با اختر غنیمتی بود برای منی که جز مادر رنجورم دختر یا زن دیگه‌ای دور و برم نداشتم. حتی خدیجه خانم همسر سرهنگم که گاهی به ما سر میزد کاملا نشون میداد زن فهمیده و دنیا دیده‌ایه. و چقدر خدا رو شکر میکردم که این مادر و دختر رو سر راهم قرار داده. هفته‌ها مثل برق و باد از پی هم میگذشتن تا اینکه یه روز از طریق اختر متوجه شدم اتومبیل از عمارت رفته تهران تا فرامرز میرزا رو بیاره به عمارت. همه شاد بودن و چند تا گوسفند و یه گاو توی حیاط برای قربانی شدن آماده بود. به هر حال کم چیزی نبود که اون دوره و زمونه کسی همت کنه بره خارجه و درس طبابت بخونه. به یمن این اتفاق مبارک درس ما یه هفته تعطیل شد. سرهنگ همه رو از دوست و فامیل و آشنا دعوت گرفت. اخترم از آقا جانم اجازه گرفت تا در معیتش باشم و تو شادیش شریک بشم. خلاصه روزی که فرامرز میرزا اومد رسید. چه روزی، چه شکوهی، چه مراسمی. دهن همه باز مونده بود. تمام حیات عمارت شده بود سفره.
و تمام ایتام و نیازمندا سر سفره سرهنگ نشستن تا از قربونی تناول کنه. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. مهمونای اصلی سرهنگم تو تالار آینه و زنا هم تو عمارت ناهارخوری جا گرفتن. دیس به دیس پلوهای علای زعفرونی بود که می اومد و خالی برمیگشت. چند تا گوسفند درسته و انواع و اقسام غذایی که من حتی اسم بعضیاشون رو نمیدونستم. خدیجه خانم و توبا خانم بالای مجلس نشسته بودن و منم به واسطه رفاقت با اختر کنارشون جا گرفتم. از میون تمام مهمونا دختری نظرمو به خودش جلب کرد. میون اون همه زن بزک دوزک شده و خوشبوش، این دختر یه جور عجیبی میدرخشید و همونجور که کنار خدیجه خانم با وقار نشسته بود، جوری با مهمونا تعارف رد و بدل میکرد انگار که صاحب مجلسه. نخواستم توجه کنم، اما هم زیبایی منحصر به فردش، همین که قبل از این هیچ جا ندیده بودمش، برام سوال شده بود. واسه همینم از سر فضولی به اختر سغلمه‌ای زدم. میگم اختر، اون دختر خوشگله که کنار مادرت نشسته کیه؟ چشماش برق زد. اون دختر خالمه، پروانه. آروم گفتم خیلی قشنگه. ادامه داد و خیلی هم دوست داشتنی. نشون کرده ی آقا داداشمه. واقعا؟ پس چی؟ فکر کنم خیلی زودم قراره عروسیشونو برگزار کنن. زیر لبی گفتم مبارک باشه. و زیر چشمی بدونی که توجه جلب کنم وجنات پروانه رو زیر نظر گرفتم. صورت بیضی شکل و بینی کوچیکی داشت و موهای بلند صافش که تا روی شونش می اومد عجیب و غریب به ابروهای کوچیک و لبای قلبه‌ایش نما میداد. به خودم اومدم و دیدم نگاهم از روی پروانه جم نمیخوره و لب و لوچم از دیدنش داره آب میافته. اختر که متوجه حالم شده بود نگام کرد. چرا ساکتی؟ گفتم آخه دختر به این جذابی تا الان ندیده بودم. 7 ساله خواستگارشو به خاطر خانداداشم رد میکنه. پس باید حسابی دوستش داشته باشه. حسرت پنهانی تو کلامم نهفته بود که خودمم علتشو نمیدونستم. اولین بار بود توی زندگیم به کسی احساس حسادت میکردم. اختر انگار حرف دلمو خونده باشه گفت پدرش تیمساره و تو ناز و نعمت بزرگ شدن. زمزمه وار گفتم چند تا خواهر برادره؟ 2 تا خواهر و 1 برادر. درست برعکس ما. با کنجکاوی ادامه دادم مادرش کجاست؟ خاله خانوم هم مجلس این چنینی شرکت نمیکنه. ولی خواهر کوچیکترش اونجا نشسته. اونهاش. نگاه اختر رو دنبال کردم و دختر دیگه ای رو بالای مجلس دیدم. چشمای سبز رنگش قبل از همه چیز نظرمو به خودش جلب کرد. صورت گردی داشت و موهای خرماییشو دورش ریخته بود. اختر، میگم این همه خوشگلی تو خانواده شما مثل این که ارثیه. اختر همونطور که میخندید گفت چشماش به پدرش رفته، اما زبونش به خاله خانوم. اوف، کل خاندان رو انگشتش میچرخونه. سغلمه‌ای بهش زدم. بعد جنس نباش دیگه. به خدا راسته، تو هنوز باهاش برخورد نداشتی. هرچی پروانه خانوم و کم زبون، این یکی پرچون است و وزه. خانوم بزرگ داره نگامون میکنه. ساکت باش دیگه اختر. اما اختر ساکت بشو نبود و یه ریز واسم حرف میزد. بعد از نهار جمعیت کمتر شد و فقط فامیل درجه 1 مونده بودن. منم که خودمو توفیلی میدیدم از عمارت سرهنگ به خونه خودمون برگشتم. خانم جانم تو مطبخ مشغول جمع جور کردن ظرفا بود که داخل شدم. علیک سلام. سلام خانم جان. چه خبر؟ سلامتی دخترم. آقات کو؟ نیومد؟ نه مادر جان. کار داشت. چی شد؟ جشن خوب بود. خوش گذشت. همونطور که یه لیوان آب میخوردم گفتم بدک نبود. پس چرا دمقی؟ خانم جان میگم چطوریه که بعضیا ذاتن خانم و ناسار و خوشگل مشکلن. خانم جان خندید و نگاهی به سر تا پام کرد. فک و فامیلای سرهنگو دیدی هوایی شدی یا دختر؟ خیلی خوشگل بود. خانم جان جا خورد و رنگش زرد شد. کی دخترم؟ همون دخترا دیگه. دختر خالای اختر رو میگم. مادرم نفس آسودش رو بیرون داد و گفت زهره ترک شدم دختر جان. پاشو برو لباستو عوض کن. هر کسی شکل دیگه. یکی مثل اونا خوشگله، یکی مثل تو با درایت و عاقل و دوست داشتنی. زورکی خندیدم. من که میدونم الکی از دختر تعریف میکنی مادر جان. ولی به روی چشم. الان میرم لباسمو عوض میکنم میام شام درست کنم. شما دست به هیچی نزنی ها. سری رفتم سمت اتاقم و زودی لباسمو با لباسای گلگلی راحتی عوض کردم و از باغچه چند تا بادمجون و گوجه چیدم و از دیوار مطبخ چند تا بوته سیر برداشتم و مشغول درست کردن میرز قاسمی شدم.
خانم جان که خسته و بیحال بود روی ایوون نشسته بود و پاهاشو دراز کرده بود. بعد از تموم شدن کارم رفتم کنارش. مادر جان خوبی؟ چای نبات بیارم؟ نه دخترم، نیازی نیست. یکم نفسم تنگه. دیگه عادت کردم. خانم جانم سالها بود که مریض شده بود. ولی اون روزها مریضی شدت گرفته بود و احساس می‌کردم از نگرانیش برای من آیندم اینجوری شده. شامو که حاضر کردم آقا جان رسیده بود. چای بردم براش و گفتم خسته نباشی آقا جان. جشن بالاخره تموم شد. آره دخترم. تا الان مشغول حساب و کتاب خرج مراسم بودم. خیلی طول کشید تا تموم بشه. آقا جان، مادر جانم حالش امروز خوب نبود. آقا جانم نگاهی به مادرم که توی حیاط در حال شستن میوه بود کرد و گفت از وقتی تو رفتی امارت و نصف روز تنهاست انگار حالش بدتر شده. میدونی که دخترم هر تغییر کوچیکی برای خانم جانت مثل سم میمونه. دلشوره میگیره و همین حالش رو بد میکنه. اما چه میشه کرد؟ تو هم باید فکر آیندت باشی. با غصه نگاش کردم. میخوای دیگه نرم؟ نه دخترم. قرار نیست تو به خاطر ما از آرزوها دست بکشی. خودم یه فکری به حالش میکنم. به خاطر این موضوع بغض راه گلومو گرفته بود. واسه همینم چیزی نگفتم. دخترم، اخماتو باز کن. شما از فردا برمیگردی به روال سابق و با اختر مشق سیاهه میکنی. چشمی زیر لب گفتم و رفتم تو اتاق خودم. اون شب نگران تا صبح چند بار بیدار شدم و به مادرم که تو اتاق خوابیده بود سر زدم تا مطمئن شم نفس میکشه. ولی دلشورم از حالش و این که به خاطر من اینجوری شده یه لحظه هم رهام نکرد. فردای اون روز به خاطر بدخوابی دیشب خواب‌آلود بودم و بی‌حوصله. اما اختر شنگول بود و دائم تو زمانی که استراحت می‌کردیم از لباسی که می‌خواست واسه عروسی داداشش بپوشه صحبت می‌کرد و منم گهگاهی سر تکون می‌دادم تا نفهمه به حرفاش گوش نمیدم. اما آخر سر کلافه شد. چه اشاره؟ چرا انگار توی دنیای دیگه هستی؟ آروم لب زدم. مادر جانم. اما همین که اومدم حرفمو کامل کنم در شاهنشین باز شد و هر دو به سمت در بزرگ چوبی برگشتیم و به محض ورود فرامرز میرزا متعجب نگاهی بینمون رد و بدل شد. اختر از شدت هیجان سری از جاش بلند شد و رفت سراغ برادرش و اونو در آغوش کشید و بعد از چند ثانیه اونو به روی میز دعوت کرد. برای اینکه ادب و رعایت کرده باشم میوه‌ها رو جلوی فرامرز خان گذاشتم و کسب اجازه کردم تا برم که اختر معترض شد. کجا بری شاره؟ بمون دیگه. اصلا امروز از صبح یه جوری هستی. آخه نمیخوام مزاحمتون بشم. اینا که گفتم فرامرز خان گفت من که نیومدم برای خلوت خواهر برادری. اومدم به درس و مشقتون سر بزنم. ببینم این تحتقاری چی کار میکنه. اختر با قهر رو گرفت از برادرش. فرخ چغلی کرده خان داداش. اه زشته برای همچین دختر تحصیل کرده ای همچین حرفایی. بعدم رو کرد به من. از شما که تقلب نمیکنه تو کلاس. سرمو انداختم پایین. خیر، خودشون استادن. فقط این که کمی بی‌انگیزه شدن و انگار کاریم از دست من واسهشون بر نمیاد. فرامرز خان رو کرد به خواهرش. برای چی بی‌انگیزه؟ چیزی شده؟ نه خیر خان داداش. از بس خانم بزرگ به جونم غر میزنه و فرخ بهونه گیری میکنه. اصلا دارم به این نتیجه میرسم که راست میگن. درس بخونم که چی بشه؟ به کجا برسم؟ هنوز صحبت اختر تموم نشده بود که گفتم اختر دیگه داری واقعا ناز میکنی. میونه این همه دختر تو شانس درس خوندن و باسواد شدن پیدا کردی. اون وقت به جای اینکه شو کنی ناراضی هستی. همین چند کلمه صحبتم با اختر نظر برادرش رو جلب کرد. شما چطور شارن خانم؟ خودتون چجوری شروع به تحصیل کردید؟ با ذوق گفتم آقا جانم معلم و مشوق من بودن. دستشو به سینه زد و به پشتی صندلی تکیه داد. برق نگاهش وقتی تحسین برانگیز نگاهم میکرد هنوزم تو خاطرمه. پس خانوادگی با سوادید؟ بله، به جز مادر جانم که مدتی که سالت دارن و بیمارن. اسفندیار خان تا یه ابروشو بالا داد. بله دیگه، دختر رضیخان کاته بایدم اینطور باشه. اینو گفت و بعد ادامه داد. پدرت با من صحبت کرده بود از بیماری مادرت. حالشون چطوره؟ ضعف دارن و نفس تنگی امونشونو بریده. واسه درمانشونم خیلی کارا کردیم. ولی متاسفانه افاقه نکرده. دستی توی موهاش کشید و نگام کرد. هوای اختر رو داشته باش. بعدم از جاش بلند شد بره که اختر صداش زد. تو آسونه‌ای در بود که برگشت سمتش. بله اختر. کجا میری داداش؟ اومده بودم به سری بزنم و هم درس جدید تو ببینم. حالا دیگه نگرانی نیست.
میرم تا شما هم به درستون برسید. الان است که استادتون بیاد. اینو گفت و رفت. بعد از رفتنش اختر با لحن مهربونی اومد کنارم نشست. مادر جانت مریضه؟ مغموم نگاش کردم. از وقتی اومدم اینجا حالش بدترم شده. راستش دارم فکر میکنم که چی شارن جان؟ که شاید باید پیشش میموندم. آخه احساس میکنم این نصف روزی که تنهاش میذارم و میامرد باعث شده حالش بدتر بشه. اختر با ناراحتی و نگرانی نگام کرد. یعنی دیگه نمیخوای بیای؟ ولی ما تازه داریم با هم اخت میشیم. به خدا ازت دلگیر میشم. مستحصل نگاش کردم. تو میگی چی کار کنم؟ وقتی اینجام دلم پیششه که نکنه وقتی من نیستم مریضی بهش عارض بشه و حالشو بد کنه. اختر همونطور که نگام میکرد یهو دو تا دستشو به هم کوبید. اصلا یه فکری دارم. خودم به آقا داداشم میگم که همین امشب بیاد خونتون. خوبه؟ امشب؟ آره، اصلا همین الان میگم. وایسا یه لحظه. اختر بدون اینکه منتظر جواب من بشه از اتاق رفت بیرون و من دلم به داشتن همچین دوستی گرم شد. اون روز تا استاد رفت بیرون و کلاس درس تموم شد، اختر دستمو کشید و برد به سمت حیاط پشتی، جایی که تا قبل از اون روز هرگز ندیده بودم و نرفته بودم. یه باغ کوچیک و نقلی با بوته‌های رز و گل محمدی که اون وقت از سال حسابی سرسبز بود و بوی بهشت میداد. اختر دهن باز منو که دید نگام کرد و با خنده گفت: چی شده؟ چرا اینطوری دهنت باز مونده؟ بعدم چشمکی زد و ادامه داد: میدونستم اینجور تعجب میکنی. دلم میخواست قیافتو اینجوری ببینم. واقعا دیدنیه. چشممو گردوندم دور باغ و گفتم: اختر، اینجا خود بهشته. اصلا فکر نمی‌کردم پشت عمارت این شکلی باشه. غریبه گردنش داد. ای، همچین بگی نگی. همونجور که کنار بوته‌های گل نشسته بودم نگاش کردم. کی به این همه گل رسیدگی میکنه؟ اینا رو خان داداشم خودش کاشته. داداش فرامرزمو میگم. وقتی که رفت باغبون براش گرفتیم. حالا هم که برگشته تمام وقت اینجاست. کتاب میخونه، چای میخوره. خلاصه حسابی بهش خوش میگذره. به سمت بوته رز سفیدی که لابلای گلای قرمز و صورتی گم شده بود رفتم و گلشو بو کردم. چرا این یکی تنهاست بس؟ چون خودش در اومده. با شنیدن صدای فرامرز خان برگشتم سمتش و با شرمندگی گفتم: ببخشید، قصد نداشتم تو باغتون فضولی کنم. از ته دل خندید. فضولی؟ آخه فضولی چرا؟ راحت باش. بعدم چند قدمی رفت سمت اختر و دستشو دور گردنش حلقه کرد. خب خانوما، چی شد اومدیم به این برادر پیرت سر بزنی؟ وا، این حرفا چیه میگی داداش؟ پیر؟ کی گفته تو پیری؟ نکنه خانم جان گفته. اگه بگم آره چی کار میکنی؟ اختر آستینشو زد بالا و دستشو مشت کرد و با عصبانیت گفت: نمیذارن خان داداشم از راه برسه، ببین چه جوری آزارش میدن. فرامرز خان موهای اختر رو با دستش به هم ریخت و گفت: خیلی خوب، حالا نمیخواد هرس بخوری. بیا اینجا بشینیم دور هم، بگم خدیجه خانم یه چای برامون بیاره. اختر و فرامرز خان نشستن پشت میز و من محو زیبایی باغ مشغول قدم زدن شدم. اما گوشم پی حرفای اونا بود. خان داداش، میتونی بیای بریم خونه شارن؟ چیزی شده؟ خودش که نه، ولی همونطور که گفت مادرش انگار مریض احواله. آهان، متوجه شدم. باشه بریم، مشکلی نیست. شارن، ول کن اون گلا رو دختر. هوش از سرت پریده ها. چند قدم فاصله‌ای که باهاشون داشتم و پر کردم و گفتم: آخه واقعا قشنگن. اینجا با بهشت مو نمیزنه. فرامرز خان نگاهی به اختر کرد. اختر خانم، این که تا الان اینجا رو بهش نشون نداده بودی اصلا کار درستی نبوده. چی بگم خان داداش؟ اصلا نمیدونستم اینقدر از گل خوشش میاد. فرامرز خان لبخند به لب رفت سمت عمارت تا کیف و وسیله‌هاشو برداره و من و اخترم آروم آروم راه افتادیم به سمت در خروجی. قبل از اینکه از عمارت خارج بشیم رو کردم به اختر: اختر، برو از خانم جانت اجازه‌تو بگیر تا شامو پیش ما باشی. نمیتونم شاره. آخه امشب قرار خانواده خاله خانوم با پروانه شام بیان اینجا. اینو که شنیدم دیگه چیزی نگفتم. آقا جانم همراه با فرامرز خان که یک کیف بزرگ به دست داشت از عمارت اصلی خارج شدن و به سمت ما اومدن و همگی از عمارت خارج شدیم. من و اختر جلوتر از اونا رو افتادیم. وقتی وارد خونه شدم خانم جانم بی‌حال روی ایوون نشسته بود. میدونستم ممکنه حالش بد شه. واسه همینم اول آروم آروم براش توضیح دادم که چی شده
و بعد در رو برای فرامرز میرزا و پدرم باز کردم. خانم جانم با دیدن فرامرز خان از سر جاش بلند شد. سلام آقا، بفرمایید، خوش آمدید. سلام مشتی خانم. فرامرز خان چنان با لهجه با مادرم سلام و احوال پرسی کرد که انگار یه مرد شمالی برای خوشوبش منزلمون اومده بود. اومد نشست روی زمین کنار مادرم و به چشماش با دقت نگاه کرد. چند وقته که مریض شدید؟ سال هاست پسرم. آقا جانم اومد میونه حرفش و گفت از وقتی شارن توی شکمش بود. چی شد که اینجوری شدید خانم؟ آقا جانم نگاهی با مادر جانم رد و بدل کرد و با اکراه شروع به صحبت کرد. اون زمان من کاتب کارخونه چای حسن علی خان بودم. رنا خانمم اونجا کار میکرد. مادرمو میگفت. یه شب کارخونه آتیش گرفت. رنا خانمم که اون شب نگران من بود راه افتاد اومد سمت کارخونه. همونجا چند تا مرد سیاه پوشو میبینه که دارن نفت میپاشن به انبار پشتی. واسه همینم جیغ میزنه. اونا هم میگیرن و دست و پاشو میبندن و با همون وضع ولش میکنن تا آتیش بگیره. خدا رحم کرد که من پیداش کردم. وگرنه نه خودشو نه شارون زنده نمیموندن. خلاصه از اون موقع اینجوری شده. فرامرز خان که تا اون موقع داشت با دقت به حرفای پدرم گوش میکرد گفت خب پس از اون شب شما از ترس و تنگی نفس این مریضی بهتون حادث شده. درسته؟ مادر جانم سر تکون داد و فرامرز خان از کیفش یه پاکت کوچیک بیرون کشید. فعلا همین یه بسته رو دارم. ولی بازم تهیه میکنم و براتون میفرستم. شبی یکی بخورید با آب فراوون. مطمئناً حالتون رو بهتر میکنه. آقا جانم که برق شادی رو تو چشماش میدیدم گفت یعنی دوای دردشین فرامرز خان؟ فعلا بله. ولی باید از هر نوع نگرانی دور باشن. آروم و آسوده زندگی کنن. هر نوع نگرانی حتی کوچیکترینش هم براشون میتونه خطرناک باشه. هنوز حرفش تموم نشده بود که سری گفتم پس من دیگه درسو کنار میذارم. با حرفم همه نگاه ها به سمت من چرخید. فرامرز خان مهربون نگاهی به من انداخت. یعنی میخواید مادر حالشون بدتر بشه؟ سرمو انداختم زیر. آخه مادر جانم به خاطر دوری از من اینجوری شده. اصلا تا ابد همینجا پیشش میمونم. هیچی هم دلم نمیخواد برم سپادانشی بشم. پدرم نوچی کرد و اختر یکی زد به پام. چی میگی شاره؟ تو خودت به من میگی درس بخون و خدا رو شکر کن که میتونی بخونی. حالا خودت جا زدی؟ میخوای درس رو ول کنی؟ آخه مادر جانم. هنوز حرفم تموم نشده بود که مادر جانم میونه حرفم اومد. من چی دخترم؟ من چی؟ بالاخره که تو باید از پیش من بری. تا کی قصد داری بمونی همینجا؟ نمیشه که تا آخر عمرت پاسوز من بشی. آقا جان در ادامه حرف مادرم گفت دخترم مادرت داره کم کم با رفتن تو کنار میاد. تازه اینجوری بهتره. آخه چند صباح دیگه که بفرستم تهران برای آموزشی اون وقت میخوای چی کار بکنی؟ نمیشه که اینطوری. تو نگران ما نباش. با بغضی که از شدت نگرانی تبدیل به اشک شده بود گفتم آخه من نگرانم. میترسم مشکلی پیش بیاد. آقا جانم همونطور که با پاکتی که فرامرز خان به دستش شده بود بازی میکرد با آرامش گفت نگران نباش دخترم. هیچ مشکلی پیش نمیاد. حالا هم پاشو برو یه چای بیار بخوریم که فرامرز خان خسته شدن. باریکلا خانم معلم. خندیدم و از جا بلند شدم. اختر گلایه وار نالید. اصلا میدونید این چشه؟ امروز ریاضی 20 نشده. امیدشو از دست داده. واسه خاطر همین از این حرفا میزنه. فرامرز خان نگام کرد. به خاطر 20 دل خورید؟ گفتم آخه بلد بودم. یادم رفت. اختر خانم پس خوش به حال شما با این همدرس. بله خان داداش. پس که چی؟ تو این شو املا هم کمکم میکنه. مادر جانم رو به اختر گفت اختر خانم شما خودتون استادید. دیگه نموندم که چی میگن و رفتم سمت مطبخ و یه سینی چای آماده کردم و برگشتم پیششون. اما صورت زرد مادرم نمیذاش آرامش داشته باشم. فرامرز خان سکوت جمع شکست و گفت خب شارن خانم چرا معلمی؟ چرا به پرستاری فکر نکردید؟ آقا جانم به جای من جواب داد پرستاری برای دختری مثل شارن سخته. مثل معلمی هنوز زیاد نشده. مادر جانم فرامرز خانو مخاطب قرار داد. فرامرز خان شما میگید کجا بره موفق تره؟ برگشتم و به صورت مادر جانم نگاه کردم که چطور با وجود نگرانیاش سعی داره با آینده من فکر کنه و با دیدن صورت زردش ناراحتی شد بغض و چنگ انداخت به گلوم. آخه مادر جان من میگم نمیخوام برم تنهاتون بذارم. اون وقت شما میگید برم پرستاری یا معلمی؟ فرامرز خان کمی فکر کرد و با آقا جان گفت هنوز وقت برای تصمیم گیری هست. الان عجله نکنید.
به وقتش خودم راهنماییتون میکنم. آقا جان که فرامرز خانم مرد قابل اعتمادی میدید، با لبخند به من نگاه کرد و گفت: فرض کنید شارین ما همین خواهر کوچیکتر شماست. چشم رضی خان. برای اختر هر کاری خواستیم بکنیم و هر تصمیمی داشتیم به شما هم اطلاع میدیم تا اگه خواستید انجام بدید. ممنون فرامرز خان. اینجوری خیلی خوب میشه. بعد از صرف جای فرامرز میرزا همراه با اختر قصد رفتن کردن. اختر دم رفتن رو کرد به مادرم: خاله جان میشه شارین امشب بیاد پیش ما؟ مادرم با نگرانی نگاش کرد: یعنی واسه خوابیدن بمونه پیش شما دخترم؟ نه، شام مهمون داریم، دوست دارم شارینم باشه پیشم. مادر جانم که معلوم بود زیادم راضی نیست بعد از کمی سکوت گفت: عیبی نداره، فقط به پدرش میگم شب برش گردونه خونه. آخه خوبیت نداره دختر شب بیرون از خونه بخوابه. فرامرز نگاهی به مادرم کرد: چرا رضی خان؟ خودمون میاریمش، نگران نباشید. آقام نگاهی بهش انداخت: زحمت نباشه فرامرز خان. نه رضی خان، چه زحمتی؟ هوا برا پیاده روی شبونه عالیه. اینو گفت و ستایی از خونه بیرون زدیم. تمام مسیر برگشت من و اختر مشغول گفتگو از درس و استاد و خندیدن بودیم و فرامرز خان جلوتر از ما حرکت میکرد و تا وقتی برسیم کاملا ساکت بود. اما وقتی به در ورودی عمارت رسیدیم رو کرد به اختر: همین کارا رو میکنی که فراخ جوشی میشه. اختر چشم و ابرو نازک کرد: خدا آقا جونمو برام نگه داره، اختیارم دست آقامه، نه فراخ. درسته اختر خانم، ولی احترام به برادر بزرگترم واجبه. اختر با حالت طلبکارانه‌ای گفت: بفرما، وقتی میگم آقا چغلی کرده بگو نه. اما فرامرز خان با همون آرامش همیشگیش نگاهی به سر تا پای اختر کرد و گفت: اگه جای من امشب فراخ اینجا بود چی میشد اختر؟ اختر نگاهش رو دوخت به زمین. قشقرق به پا میکرد: تقصیر خانم بزرگه که این قلیلی به لالاش میذاره. اختر جان فقط امسالو تحمل کن. خب بی حاشیه درس خون، از کتاب و استاد چیزی به دیگرون نگو. اینجوری بی درد سر میتونم کاری کنم که سری تو سر و برا خودت در بیاری. اختر با بیمیلی چشم میگفت و با هم وارد حیاط شدیم. خدمه عمارت حسابی درگیر آماده سازی مقدمات شام امشب بودن و چراغای سالن مهمان همیشگی روشن بودن. ظاهراً مهمونا اومده بودن. ما هم به جمعشون پیوستیم. تیمسار مرد میان سالی بود با سیبیلای از بناگوش در رفته و هیکل درشتی که هیبت ترسناکی بهش میداد. اما زنش ملیه خانوم برخلاف شوهرش ریز جثه و کوتاه قامت بود. علاوه بر پروانه و فروغ یه پسرم به اسم مسعود داشتن که زن و بچه داشت و شهر دیگه‌ای زندگی میکرد. مراسم اون شب اونقدر خودمونی و خانوادگی بود که از حضورم توی اون جمع احساس خجالت میکردم. واسه همینم زیر گوش اختر زمزمه کردم: من سختمه، میشه برم تو اتاق تا مراسم تموم بشه؟ اختر با اخت نگام کرد: این قلوس نباش، بشین همینجا دیگه. اگه قرار بود بری تو اتاق که نمی آوردمت با خودم عمارت. با این حرف اختر مجبور شدم همونجا بمونم. خاله خانوم صدای رسا و بلندی داشت و برخلاف خدیجه خانوم معلوم بود زن با سیاستیه و با همون صدای بلندش فرامرز خانوم مخاطب قرار داد و گفت: کجا بودی خاله جان؟ نگفتی یه خاله یه پیری دارم بهش سر بزنم؟ شرمنده خاله جان، یکم سرم شلوغ بود. تیمسار میونه حرفشون اومد: شنیدم نیومده مریض میبینی. چی بگم تیمسار؟ به هر حال درس خوندم تا جایی به درد بخورم. ولی من شنیدم پول نمیگیری پسر. درست شنیدید. تیمسار با لحن تمسخرآمیزی رو کرد به سرهنگ: این همه خرجش کردی که تهش مفت و مجانی مریض ببینه؟ سرهنگ که معلوم بود داره سعی میکنه که بتونه با آرامش جواب تمسخر تیمسار رو بده گفت: مردم این شهر به گردن ما حق دارن. اگه رایگانم درمونشون کنه کار زیادی نکرده. مسعود زد زیر خنده: عمو جان چی میگید؟ این مردم چه حقی به گردن ما دارن؟ چی کار کردن برامون؟ اما به جای سرهنگ خدیجه خانم جوابش داد: خاله جان، وقتی سرهنگ با حسن علی خان تو کارخونه چای شریک شد و اون کارخونه سوخت، همین مردم پولشون رو از ما نگرفتن و به سرهنگ زمان دادن تا خسارتشون رو بده. تیمسار تو جاش جابجا شد و با جدیت گفت: البته بد نیست کمک فامیلا هم فراموش نکنید. هرگز تیمسار، ما به همه شما مدیونیم که اون سالا کمک حال ما بودید. ملیحه خانم که معلوم بود احساس میکنه حرفا داره به بیراهه کشیده میشه میونه رو گرفت: حرف از گذشته هیچ خوشایند نیست. ما اینجاییم تا چیز دیگه ای رو تکلیفش رو مشخص کنیم. سرهنگ تک سرفه‌ای کرد و گلو صاف کرد: بله درست میگید.
بچه‌ها سال‌هاست بلا تکلیفن. بهتره هر چه زودتر برن سر خونه زندگیشون. ملیحه خانم با ناز و ادا گفت: جهیزیه پروانه که کامله. نیازی نیست ملیحه خانم. همه چیز تو این خونه فراوونه. ملیحه خانم با ذوق وصف‌ناپذیری گفت: 4 تا تیر تخته بیشتر نیست. هر کاری برا پروانه کنیم کم کردیم. چشمم روی مهمونو گردوندم و پروانه رو دیدم که چطور متواضعانه سرشو پایین انداخته و به قالی نگاه میکنه. برعکس خواهرش فروغ که با چشماش دائم به فرامرز نگاه میکرد ببینه اون چه حرفی میزنه. فرامرز اول کمی تو صندلیش جابجا شد و بعد گلویی صاف کرد. از محضر جمع عذرخواهی میکنم. ظاهرا پروانه خانم چیزی به شما نگفتن. همه ی نگاه‌ها به سمت فرامرز چرخید و همه منتظر بودن تا ببینن چی میگه. که با لبخند ادامه داد: حقیقتش من اول ترجیح دادم با خود ایشون صحبت کنم تا به شما اطلاع بدن. ملیحه خانم که رنگ از روش پریده بود رو کرد به پروانه. پروانه جان مادر، فرامرز خان چی میگه؟ پروانه به تته پته افتاد و خواست حرف بزنه که فرامرز اجازه نداد. والا خاله خانم، من به ایشون عرض کردم که مراجعت بنده از فرانسه به رشت به این معنا نیست که باید فوراً و آنن ازدواج کنه. تیمسار که معلوم بود حسابی از این حرفای فرامرز جا خورده رو کرد به سرهنگ. پسرت چی میگه سرهنگ؟ سرهنگو با لحن بالا به پایینی ادا کرد و سرهنگ چشمشو به پسرش انداخت. حرفتو واضح بزن پسرم. فرامرز ادامه داد: بنده قصد دارم در رشته خودم کار کنم. واسه همینم حدوداً 1 سالی رو باید اینجا تا تهران در رفت و آمد باشم و این باعث میشه همسر آیندم اوقات زیادی رو تنهایی سپری کنه. بهشون گفتم تا وقتی تکلیف من مشخص نشده و یه جا نشین نشدم ایشون باید تحت نظر استاد اختر تحصیل کنن. رنگ صورت تیمسار به قرمز تغییر کرد. خاله خانمم به پروانه نگاه کرد و مؤاخذه‌وار گفت: چرا به ما نگفتی دختر؟ پروانه بیچاره که معلوم بود تو مخمصه گیر افتاده به خواهرش نگاه کرد که همون موقع فروغ به حرف اومد. بهتون نگفت چون قرار نبود شرط فرامرز رو قبول کنه. خواهر من 7 ساله تموم خواستگارش رو به خاطر این آقا رد میکنه. بعدم اگه شما زن تحصیل کرده میخواستید چرا همون 7 سال پیش نگفتید؟ اونجا بود که فهمیدم اختر راست میگفت. الحق که فروغ توی زبون کم نداشت و اتفاقا همون حرفش جمع به هم ریخت. بعد جوری احساس ناراحتی میکردم و اخترم که فکر نمیکرد اینجوری بشه با دهن باز مسعود که با عصبانیت از جاش بلند شده بود نگاه میکرد. خانم بزرگ میخواست مسعود آروم کنه. واسه همین رو کرد به سرهنگ. میبینی سرهنگ؟ 7 سال پیش که گفتم عقد کنن گفتی نه. بذار برای خودشون سری تو سر و در بیارم بعدن. حالا بیای تحویل بگیرید. سرهنگ که معلوم بود حسابی عصبانی رو کرد به فرامرز. این حرفا چه معنی داره پسر؟ مسعود پرید وسط حرفشون. این آقا پسر شما خارج رفته و هوایی شده. وگرنه زنو چه به درس و مشق. خواهر منو این همه مدت تلاف خودت کردی که تهش اینو بگی؟ فرامرز در حالی که سعی می‌کرد آرامشش رو حفظ کنه رو کرد به مسعود. لطفاً بشین. من تو تموم نامه‌هایی که به مادرم می‌نوشتم ذکر کرده بودم که این موضوع رو با شما مطرح کنه. ولی ظاهرا خود خاله جان مخالف بودن. خاله خانم که تا اون موقع سکوت کرده بود با عصبانیت گفت: من فکر نمی‌کردم اینقدر جدی باشه. فکر کردم رفتی اونور صنایع بی‌بند و بار رو دیدی. دلت یه زن خونه‌دار و خانم می‌خواد. حالا که اینطور شد اصلا این وسط از نظر من ایراد داره. تیمسار با ناراحتی بلند شد. از اولشم راضی به این ازدواج نبودم سرهنگ. تو اصرار کردی. خانم بزرگ می‌خواست میونه رو بگیره. تیمسار لطفاً بشینید. خودم گوشه این پسر رو میکشم. فرامرز رو کرد به سمت خانم بزرگ. مادر بزرگ، من که دیگه بچه نیستم. حق دارم. چون این مسئله رو 7 ساله که دارم به این خانوما میگم. پس حق دارم مطالبهش کنم. فروغ دوباره به زبان اومد. چه مطالبه‌ای؟ توقع داری خواهر من تو سن 20 سالگی بره بشینه تازه شروع کنه به مشق کردن الفبا؟ خانم بزرگ که حسابی عصبانی بود رو کرد جمع. معلومه که نه. زن که درس بخونه عقلش سائل میشه. اوضاع خیلی به هم ریخته بود. هر کس یه چیزی میگفت. تیمسار رو کرده سرهنگ. دست درد نکنه با این پسر تربیت کردنت. با این حرف تیمسار همه بلند شدن و هرچی خدیجه خانم گفت بشینن تا مسئله حل بشه هیچ کس گوشش بدهکار نبود. حتی فرامرزی که بعد از رفتنشون از توی مهمون خونه به جای اینکه دنبال اونا بره اومد پیش اختر و در کمال ناباوری شنیدم که داره میگه بیایم بریم شام بخوریم. اختر بی‌نوا با تعجب برادرش رو کرد
یعنی نمیخوای دنبالشون بری خان داداش؟ نه، تو کاریت نباشه. پاشید بریم یه چیزی بخوریم. اختر بلند شد و منم ناچارن دنبالشون راه افتادم. عجب وضع ناجوری شده بود. چجوری به روی خدیجه خانم نگاه میکردم. از اینکه توی اون جمع بودم و اون دعواهای خانوادگی رو دیده بودم، واقعا احساس خجالت و شرمندگی داشتم. فرامرز خان بد افتضاحی بالا آورده بود. عجیب تر این که عین خیالشم نبود. سفره بلند بالایی برامون پهن بود، ولی من نمیتونستم لب به چیزی بزنم. حتی کارگرای عمارتم فهمیده بودن اوضاع جالب نیست و همگی توی سوراخی قایم شده بودن. به محض بسته شدن در عمارت، سرهنگ سراسیم خودشو به ناهارخوری رسون. و وقتی فرامرز و اونطور بی خیال مشغول خوردن غذا دید، عصبی به اختر اشاره زد تا بره بیرون و ما ترسیده قصد رفتن کردیم. سرهنگ به اندازه خروج ما از اتاق نتونست تحمل کنه و عصبانی مشتشو به میز کوبید و صدای فریادش تا آسمون میرفت. اختر بدجوری ترسیده بود. دختر مردم، مگه مسخره توئه؟ این چه مزخرفاتی بود که گفتی؟ کی آخه 7-8 سال نامزد میشینه که این دختر نشسته به پای تو؟ صدای فرامرز میومد که با آرامش میگفت پدر من، نمیتونم دست زنی که 2 کلاس سواد نداره بگیرم و ببرم بیرون. زن با سواد بچه‌های فهمیده تربیت میکنه، نه زن بی سواد. البته که تو راست میگی. مادرت بی سواد بوده که همچین بچه نادونی تربیت کرده. احترام ما هیچی. حداقل احترام اون دختری که 7 سال به پات نشسته رو نگه می‌داشتی. خدیجه خانم چند لحظه بعد وارد اتاق شد و با هر زحمتی بود شوهرش رو کشید بیرون. میخواستم برگردم خونه، اما از تاریکی راه میترسیدم و تو اون اوضاع احوال روم نمیشد بگم کسی منو برسونه. واسه همین مستعصل گفتم اختر جان، من میرم خونمون. چشمای اشکیشو به من دوخت. چرا اینجوری شد یهو؟ دستی به صورتش کشیدم و اشکشو پس زدم. نمیدونم اختر جان، من به چشم زخم اعتقادی ندارم، اما اگه مادر جانم بود حتمی میگفت نظرتون کردن. به خدا هیچ وقت آقا جانمو اینطوری ندیده بودم. درست میشه، اینقدر قصه نخور. آخه دلم برا پروانه میسوزه. طفلکی گناه داره، اصلا نتونست حرف بزنه. خیلی از دست داداش فرامرزم ناراحتم، ازش بدم اومده. دستمو نوازشوار پشتش کشیدم تا آروم بشه. پاشو ببرم توی اتاقت. تو نمیمونی امشب پیشم؟ آروم پیش زدم. نه، تنها باشید بهتره. صبح برای درس میام. باشه، پس خداحافظ. اختر رو به اتاقش بردم و قصد رفتن کردم، اما ترس بهم غلبه کرد. واسه همینم کمی دم در ایستادم، بلکه بتونم چراغ نفتی یا شمی چیزی از کسی بگیرم که فرامرز خان از اتاقش خارج شد. نگاهی به حیاط کرد و با دیدن من به سمتم اومد. میخوای بری خونتون؟ بله آقا. پاک فراموشم شده بود. الان میام. رفت کفشش رو عوض کرد و سری برگشت سمتم. تو راه برگشت از اینکه باهاش بودم خیلی حالم بد بود. یه جورایی از چشمم افتاده بود. دلم میخواست قدرت داشتم و یکی میزدم پس کلش که همچین دختر ناز و پرعشقه‌ای رو رها کرده بود. حتی خودمم نمیفهمیدم چرا نباید برای وصال به دختری مثل پروانه عجله کنه. آخه اصلا نمیتونستم بفهمم که چرا یه مرد جوون نباید برای وصال به دختری مثل پروانه عجله کنه. با خودم میگفتم حتمی خول شده که همچین دختر همه چی تمومی و مفتکی داره از دست میده. تو همین فکر و خیالا بودم که خونمون پیدا شد. ازش تشکر کردم و گفتم بقیه‌اش رو خودم میتونم برم. لبخند زد. انگار نه انگار چه اتفاقی افتاده بود و گفت نه نمیشه. قول دادم به مادرتون. از اون همه خوشحالی و ذوق نهفته در صدای فرامرز خان چندشم شد. به خیالم تمام مردا همینقدر بی احساس بودن. سکوت کردم و جوابشو ندادم، اما خودش به حرف اومد. از خوش صحبتیای سر شبت هیچ خبری نیست. چیزی شده؟ سرد گفتم خیر فرامرز خان. چرا پس هیچ حرفی نمیزنی؟ لابا تو هم میخوای سرزنشم کنی. چند لحظه سکوت کردم و بعد با من گفتم من خیر، فقط این که چی؟ با خودم فکر میکنم اون دختر بیچاره الان داره گوله گوله اشک برای شما میریزه، اون وقت شما اینجا عین خیالت نیست. ساکت شد و من حس کردم حرف بدی زدم. واسه همین گفتم ببخشید، نمیخواستم چیزی بگم. خودتون گفتید بگو. نه، فقط کمی برام عجیب بود. چی؟ اینکه پروانه خانم دل در گروه مهر شما داره؟ نه، منظورم اینه که چطور مثل بقیه نگفتید حرفم غیر منطقی بود.
بی خیال شونه بالا انداختم. شما میتونید هر شرطی برای زن آینده‌تون بذارید. ولی اینکه قلب کسی رو زیر پاهاتون له کنید به نظرم درست نیست. مگر اینکه خودتون خواسته باشید نامزدی رو به هم بزنید. دست به سینه تو تاریکی به من خیره شد. و من باز از گفتن حرفای قلبیم که زده بودم پشیمون شدم. که با لحن آرومی گفت: دقیقاً به خاطر همین چیزا زن بی سواد نمیخوام. اینو گفت و تو تاریکی ناپدید شد. و من که منظور حرفشو نفهمیده بودم، شونه بالا انداختم و سمسمه کردم: شاید خانم بزرگ راست میگه. درس زیادی عقل آدمو زائل میکنه. روز بعد از امارت خبر اومد که کلاس درس برگزار نمیشه و به محض شروع شدن دوباره درسامون بهم اطلاع میدن. آقا جانم تا موضوع فهمید کتاب دفترامو آورد خونه خودمون. به هوای اینکه معلوم نیست که اوضاع امارت آروم میگیره و خودش با هم درس کار کرد. ولی من دلتنگ اختر بودم. دوست داشتم برم ببینمش. وقتی یه هفته گذشت و خبری از اختر نشد، از پدر و مادرم اجازه گرفتم تا برم و یه سری بهش بزنم. اون روز که رفتم امارت سوت و کور بود و دیگه صدای خنده های سرهنگ و شادی خدیجه خانم توش نمیپیچید. اخترم توی اتاقش دراز کشیده بود و وقتی وارد اتاقش شدم با دیدن من از جا پرید و بغلم گرفت. همینطور که تو بغل هم بودیم کنار گوشش سمسمه کردم: دلم برات تنگ شده بود بی معرفت. چی بگم شارن جان؟ خانم بزرگ بیرون رفتن و برام قدغن کرده. آقا جانم درسو تعطیل کرد تا همه چیز آروم بشه. ناراحت گفتم: آخه چرا درس ما رو تعطیل کردن؟ مگه ما کار بدی کرده بودیم؟